بله احتیاط کنید و این سنت حیات دنیا هست. وقتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر شدند و تا پیغمبریشون همه احترام میکرد. در بین مکه محمد الامین بودند. محمدی امانت نگهدار، یک معنا به مال کس، به آبروی کس، به امانتی کس خیانت میکنند. محمد الامین یک معنای دیگه این است که محمدی که مردم از زبان و از دست او ایمین هستند، در امنیت هستند. این امینش لقب است، یعنی با بچه‌هاتون محمد امین نام نمانید، این مکروه است، این خیلی نام نبود در زمان پیامبر صلی الله علیه و و صحابگان. این لقب است. محمد نامشون، امین لقبشون. لقب مردم میتید، شما خودتون لقب برای خودتون نام نمانید، لقب مردم میتید. اگر آدمی نیک باشید لقب نیک میتین، بد باشید لقب بد میتین. این لقب باید مردم تید، خودتون برای خودتون لقب نسازید. محمد امین بودن، یعنی این لقب مردم داد. محمدی که مردم از زبانش در امنیت هست، از دستش در امنیت، همه دوست می داشت. تمام مشرکین عرب، کافرهای عرب جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم را دوست می داشتند. لیکن وقتی که به بالای کوه صفا بر آمدند، اول خویشاوندانشان را جمع کردند، بیگانه ها را نه. گفتند که من پیغمبر هستم. از عمکشان ابولهب شروع پای افضالش کشید و به طرفشان هوا داد. گفت که تبا لک لهذا جمعتنا، هلاکی باد بر تو، مگر برای همین ما را جمع کردی؟ بعد الله تعالی سوره تبت را نازل کرد. تبت ید ابی لهب و تب، هلاکی باد ابولهب، دو دست ابولهب و هلاک هم شد. و در یک سوره کامل در حق ابولهب و زنش نازل شد. الله تعالی در اینجا خبر داد که ابولهب همراهی زنش وارد دوزخ می شود و خبر داد که اینا اسلام قبول نمی کنند، کافر میمونن از دنیا. و این از معجزات قرآن و از معجزات پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. خلاصه از همون روز دشمنی سر شد، نزدیکترین آدم هاشون دشمنی کرد. از همون روز مقصد از بین بردن پیامبر صلی الله علیه و سلم نقشش کشیدن. تا روزی وفاتشون 23 سال یگان راه نماند که پیش راهی اسلام گرفتن باشد اجرا نکرده باشند. به هر راه مجلس ها میشد، هر شب بزرگان قریش هر شب مجلس میکردن. بعد این سرایت کرد به دیگر کشورها، امپریاهای روم، فارس، دیگر دولت ها میخواستن پیامبر صلی الله علیه و سلم از بین برند، دین مقدس اسلام ریشه کن کنند. لیکن این دین الله است. این دین الله تعالی به تمام مشرق و مغرب خودش وعده داد که پهن میکند. بنابراین این دشمنی به اسلام هم چیزی نیست که نیست و نابود شود، تا اینکه حق و باطل همیشه بین آنها مبارزه هست، تا اینکه مسلمان حقیقی جدا شود از مسلمان دروغین. بعضی آدم ها در ایام تینجی، سیری، پوری، در ایام قوت اسلام مسلمان هستند، همین که تنگی آمد دیگر روی به قفا میگردانند، تا اینکه انمیخل آدم ها جدا شود. این مصیبت ها، این زندان ها، این مشکلی ها، این برای همین است. لیکن این مردمی تاجیک واقعا مردمی مسلمان هست. اگر نسبتا به مردمی یعنی که اطرافیان ما و حتی سابق شوروی اگر نظر کنیم، در بین همین 15 جمهوریت خیلی مردمی تاجیکی ما مردم ایماندار هست. اگر چنده که کوشش دارن که این مردم بیدین نشانتیان، مردم کمونیست نشانتیان، زردوشت نشانتیان، لیکن این مردمی دیندار است. بنابراین بعد 70 سال زمان شوروی هم همین که شوروی حالی به پایان نرسیده، او در زمانهایی که سبوکی ها آمد کمتر و در زمانی گربچاف که باز آزادی وجدان و آزادی دین
اجازت داده شد برای دیندارها الکه این مردم به پررگی باز به ساختمان مسجد و به ساختمان مدرسه و باز به سفر برای طلب علم شروع کردند. 70 سال در زیر الحاد قرار داشتند. لا اله، لا سلاطین، لا کلیسا، لا اله. فقط تلقین همین بود. مسجد نیست، کلیسا نیست، حتی دین خریستیانی را هم از بین برده بودند. نه نماز است، نه قرآن است، نه دین است، نه مسجد است، نه اله است، خدا نیست. برای مردم تعلیم دادن، لیکن مردم از دین خود برنگشتند. بنابراین انشاءالله این دین تا روز قیامت باقی میماند. فقط این امتحان ها برای سنجش است تا اینکه الله تعالی آدم دیندار حقیقی را از دیندار مسلمان دروغین جدا کند. الله تعالی که میداند، لیکن میتونه الله تعالی میخواد نشان دهد که با اندک مصیبت کی روی میگرداند از دین. کی وقتی که آبروی احترام بود، مردم حرمت میکردند، دینداری یک فخر و عزت بود، دیندار بودند، وقتی که کمک مصیبت آمد یعنی که روی گردانیدند. این مصیبت ها از جانب الله تعالی هست برای سنجش. و در مسئله دعا هم بله، البته شخص مسلمان از الله تعالی عافیت، عزت اسلام، عزت مسلمان ها را میپرسد، قوت دینی مقدس اسلام را میپرسد. لیکن بعضی چیزهایی هست که این هم باید شدنش حتمی هست. وقتی که به یکی از تابعین را یکی از مردم میگوید که حضرت دعا کنید که منافق ها را الله تعالی هلاک گرداند، یا دعا کنید که منافقان نیست و نابود شود، میگم که اگر این دعای الله تعالی اجابت کند، لستوحشنا فی الطرقات، ما در کوچه ها از بی آدمی در وحشت میافتیم. هر یک تن کوچه میدارید آدم نیست، هر یک کوچه میدارید آدم نیست. تصور کنید به یک شهر درآیید که یگان آدم نباشد، خیلی در وحشت میمونید. دعا کنید که الله تعالی جان منافق ها را گیرد. منافق ها آدمای درویه، یعنی در ظاهر مسلمان و در باطن کافر. ظاهرا مسلمان میشه، حضرت جان ما مرید شما، میگن مقصد خبربری هست، یعنی یگان ذره مسلمان نیستن. اگر ما اینهای دعایی بد کنیم و الله اینهای گیرد، در کوچه ها از بی آدمی در وحشت میمونیم. این گپه کی گفت؟ یکی از تابعین در زمان تابعین، در عصر آخری، عصر طلایی، گفتن در کوچه ها از بی آدمی در وحشت میمونیم. این میدونید این زمانی ما چه خیلی زمانه هست. بنابراین الله المستعان. بله، الله تعالی به دین مقدس اسلام قوت دهد و قوت میدهد انشاءالله، لیکن این با از ما طلب میکند که ما پایبند دین مقدس اسلام شویم. ما اگر هر مصیبتی که به سر ما آمد، این عیبش از خدا ما هست. ما در وقتش در دین تنازل کردیم، دین جدی نگرفتیم، به تمام نازکی های دین عمل نکردیم. دین فقط عبادت و قرآن خواندن و نماز خواندن و روزه داشتن نیست. اسلام نه فقط صوم و صلات است، علم است و حیات است و نجات است. ما زیرکی نکردیم، داناگی نکردیم، بی پروایی کردیم، سادگی کردیم، بی اهمیتی کردیم، به دنیا روی آوردیم، امروز به این مصیبت ها گرفتار شدیم. هر چقدر انسان از دین دور شدن گیرد، همین قدر بر بالاش خاری و ذلت آمده میگیرد. بله برادرای عزیز، سبب این ذلت و سبب خاری، این روی گرداندن از دین مقدس اسلام است. حضرت شاعر لاهور میگن که شب پیش خدا بگریستم زار، مسلمانان چرا خارند و زار، ندا آمد نمیدانی که این قوم دل دارند و محبوبی ندارند. یه شب میگن گریه کردم پیش الله تعالی در نماز تهجد که این ملت مسلمان برای چی بعد اینکه عزیز بود، بعد اینکه دشمناش ذلیل بود، بعد اینکه سخنش برا بود، بعد اینکه سیاستدار بود، امروز در عصر 20 آخرهاش اینا ذلت به اینها آمد، به اینها
یعنی که خاری آمد چی باشد سببش؟ ندا آمد نمیدانی که این قوم دل دارند و محبوبی ندارند. اینا مسلمانای نوگی زبانی شدند دیگر، دل دارند در قلبشان محبت الله تعالی نیست، محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم نیست. مسلمان هایی که عقیده ندارند به نام مسلمان هستند، بنابراین ذلت و خواری آمد. خلاصه ولی اگر ما بازگشت به سوی دین الله تعالی کنیم همه کسه، بعد الله تعالی باز عزت را نصیب روزی میگردونه. چه وعده الله هست، وعده پیغمبر صلی الله علیه وسلم است، گفتن که لا ینزعه عنکم حتی ترجعوا الی دینکم. الله تعالی این خواری و ذلت را از شما نمیگیره تا مادامی که به دین باز نگردید. هر عملتان طبق دین که شد، اگر رفت و گناه که صادر شد در حال استغفار پرسیدید، باز عملهای خیر زیاد کردید، بازگشت به دین کردید، ان شاء الله الله تعالی نصرت میتید. بله. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و اگر خود نمیدانید از اهل علم بپرسید.